یکی از اولین روزهای بهار 1342 بود. هوا رفته رفته داشت گرم می شد و بوی خوش بهار نارنج کل حیات رو گرفته بود و من نعیمه 8 ساله برای 1000مین بار شاهد دعوای شدید پدر و مادرم بودم. صدای داد و فریاد بلند مادرم کل خونه رو گرفته بود. با گریه دویدم تو حیاط. روی پله‌های زیر زمین نشستم و دستم روی گوشام گذاشتم تا صدای فریاد پدر و مادرم رو نشنوم. اما مگه میشد؟ صدای مادرم اونقدر بلند بود که به گوش فلک هم میرسید. من این زندگی رو نمیخوام ساله. من تو رو این خونه فکستنی توی روستا رو نمیخوام. من آدم زندگی کردن توی این دهات دور افتاده نیستم. میخوام برگردم تهرون. میخوام برم تو کلوپای شبانه بخونم و برقصم. از روز اول با هم شرط کردی. گفتی یه بچه بیار. بعدش برمیگردیم تهرون. منو تو این دهات اسیر و زندونی کردی. دارم دق میکنم تو این 4 دیواری. اصلا این خونه و زندگی ارزونی خودت. بذار فقط من برم. گرگم شدت گرفت از فکر رفتن مادرم. از تنها موندم با پدری که اونقدر میخورد که اصلا عقل و هوشش سر جاش نبود. که ته محبتش تو همون حال و هوای گیجی که اصلا هوش و حواسی واسش از شدت خوردن نمونده بود، دستی به موهای حنایی رنگم میکشید و میگفت اولین بار موهای سرخ مادرتو دیدم و عاشقش شدم. هرچند مادرم هم محبت زیادی نسبت به من نداشت، اما این بابا نبود که بطری بگیره دستش و صدای هوارش تا 7 کوچه بالاتر بره. تو فکر و خیالات خودم بودم که صدای مادرم اوج گرفت. من نه تو رو میخوام، نه این زندگی رو، نه حتی اون بچه رو. همش ارزونی خودت ساله. تو هم نمیتونی منو تو این خونه حبس کنی. امروز نذاری برم، فردا میرم. حتی اگه دست و پامو ببندی، من این بند اسارتو پاره میکنم. در رو روم قفل کنی، از دیوار میرم. میفهمی چی میگم ساله؟ کاری نکن انگشت نمای خاص آمد کنم. کاری نکن پیر و جوون اینده با انگشت نشونت بدن و بگن ایناهاش. این همون مردیه که زنش همش بغل مرده دیگه است. همونی که اونقدر بی غیرت بوده که چشم بسته روی نارو زدنهای پی در پی زنش. با حس خیسی شلوارم گریم شدت گرفت. آخه سنی نداشتم. همش 8 سالم بود وقتی سر نخواستنم دعوا بود. مادرم میگفت میخوام برگردم تهرون به یه کار و حرفه‌ای که دوست دارم. میگفت این بچه دست و بالمو میبنده. نمیذاره پیشرفت کنم. میگفت من صدام خوبه. میخوام برم تو کلوب‌ها بخونم، پول در بیارم و جوری که دلم میخواد زندگی کنم. بابا هم مرد بی‌مسئولیتی بود. صبح تا شب تو خونه میخوابید و ارث پدریش رو خرج عیش و نوشش میکرد. نه پدری بالا سرش بود، نه به حرف برادر بزرگتر از خودش گوش میکرد. ارث زیادی از آقاش بهش رسیده بود که سپرده بود آدم معتمدی باهاش کار کنه تا خرج عیش و نوشش کنه. این وسط اونی که از همه بیشتر آسیب میدید من بودم. منی که هیچ دلسوزی نداشتم. من نعیمم، متولد سال 1333. تک دختر خونه بودم. سنم کم بود اما از گوشه کنار به گوشم رسیده بود که پدرم تو کلوپای شبانه مادرم رو دیده و بی توجه به اسم و رسمی که پشت سر مادرم بوده اونو عقد موقت کرده. مدتی هم تو همون تهرون زندگی میکنه تا اینکه پدرم خسته از کارای مادرم به 1000 زور و زر با وعده عقد دائم و به نام کردن نصف ثروتش مادرمو کشونده بود به روستای پدریش. میگفت میخواستم مادرتو سر به راه کنم. میگفت همیرا زن من بود، اما به هیچ مردی نه نمیگفت. محرم من بود، اما زندگی مردای دیگر رو گرم میکرد. 1000 بار مچشو گرفتم. 1000 جور وعده دادم تا دلش گرم زندگیشه، اما حریفش نشدم. اونقدر عاشقش بودم که چشم رو خطاهاش بستم و آوردمش توی روستا تا بتونم جمع و جورش کنم. صدای قدم‌های بلند مامان به گوشم رسید. با انزجار از جا بلند شدم و نگاهی به شلوار آبی رنگی که خیسش کرده بودم انداختم. پله‌ای که روش نشسته بودم هم خیس بود. به سمت حیاط رفتم. مامان داشت کفششو میپوشید. کفشای پاشنه بلند تق که من عاشقش بودم. چند قدم جلو رفتم تا منو ببینه. ساک بسته بود و داشت میرفت و بابا هیچ جور حریفش نبود. میگفت بس دیگه. خسته شدم. 10 سال اسیر این زندگی کوفتی شدم. دیگه بسمه. با خودم گفتم منو ببینه منصرف میشه. من تنها بچهش بودم. به حرف شاید میگفت من نعیمه رو نمیخوام. اما مامان منو دوست داشت. یا حداقل من تو اون سن و سال اینجوری فکر میکردم. گاهی که حالش خوب بود سرم رو میذاشت روی پاشو ترانه‌های قشنگ واسم میخوند. توجهش که به من سمت شد و به سمتم برگشت نور امیدی تو دلم روشن شد. با دیدن شلوار خیس و صورت غرق اشکم سری به نشونه افسوس تکون داد و فریاد زد
صالح، بیا این دختره رو جمعش کن. من نمیتونم دست به لباسای خیسش بزنم. همیشه همین بود. مامان آرش میومد حتی لباس منو بشوره. یه لقمه غذا تو دهنم بذاره. از بچگی تموم این کارا رو بابا واسم انجام داده بود. مردی که اگرچه دائما مینوشید و اصلا تو حال خودش نبود، اما تمام و کمال کارای من به عهده خودش بود. بابا سراسیمه اومد تو حیاط. با دیدن من چهره در هم کشید و گفت: خاک بر سرت نعیمه. مگه تو بچه‌ای؟ گم شو برو لباستو عوض کن. دوبار که شلوار خیستو خودت چستی یاد میگیری کارتو تو مسترا انجام بدی. نه اینجوری. خودش هم بی توجه به من بازوی مامانو گرفت و با التماس گفت: همیرا جانم، تو رو مرگ صالح نرو. از این به بعد هر چی تو بگی. اصلا جمع میکنی میریم شهر. هر جایی که تو بگی زندگی میکنی. فقط نرو جان صالح. مامان با حرص دستشو پس کشید و با وقاحت گفت: تو چطور مردی هستی صالح که غیرت نداری؟ 1000 بار مچ منو با مرد غریب و آشنا گرفتی. چرا دل از من نمیکنی؟ بابا، چطور بهت بفهمونم ازت بیزارم؟ حالم ازت به هم میخوره مردک. بابا اما با التماس گفت: نکن همیرا جان. زندگیمونو خراب نکن. من به درک. این بچه رو بی مادر نکن. تو بری من چطور از پس این بچه بر بیام؟ مامان با نفرت نگاهی بهم انداخت. منو عامل تموم بدبختیاش میدونست. میگفت اگر تو نبودی، اگر تو همون ماهای اول تلاشم برای از بین بردن بچه جواب میداد، اینجوری دست و بالم بند این زندگی نمیشد. هم دوستم داشت هم ازم بیزار بود که مانع پیشرفتش شدم. مامان که به سمت در رفت فهمیدم این بار همه چیز جدیه. هر بار تا حیاط می اومد و بعد از کلی وعده وعید بابا برمیگشت داخل. اما این بار به سیم آخر زده بود. در حیاط باز شد و مامان بیرون رفت و بابا هم دویی دنبالش. با غصه برگشتم داخل. لباسم رو عوض کردم و لباس خیسم رو تو لگن انداختم. صدقه سر مادری که مادری نکرده بود واسم. میدونستم چطور باید لباس بشورم. بار اولم نبود. کمی پودر صابون ریختم تو لگن و مشغول چنگ زدن شدم. و ته شلوارم و گربه شور کردم و انداختم رو بند. آخه خیلی کم این کارو کرده بودم. این کار همیشه به عهده بابا بود. سر ظهر بود و هنوز خبری از بابا نشده بود. از گرسنگی دلم داشت ضعف میرفت و طبق معمول غذایی هم واسه خوردن تو خونه نبود. صندلی گذاشتم زیر پام و کلید خونه رو از جا کلیدی برداشتم و رفتم سمت خونه عمو. خونه‌شون درست 3 تا خونه بالاتر از ما بود. زن عمو زن بدی نبود. گاهی از سر دلسوزی دست محبتی به سرم میکشید. بچه‌هاش هم منو دوست داشتن. کوچیکترین دخترش اسمش نسترن بود و درست 1 سال از من کوچیکتر بود. در خونه عمو رو زدم. طولی نکشید که زن عمو در رو باز کرد. با دیدن من اخمی کرد و گفت: نعیمه، سر ظهر اینجا چی کار میکنی؟ لورچیدم و صادقانه گفتم: مامانم رفت زن عمو. بابامم رفت دنبالش. خونه تنها بودم، گشتم بود. زن عمو قرولند کنان در رو باز کرد و گفت: مگه موقع گشنگی بیا اینجا. بدو بیا کمک کن سفره رو بندازیم. چشمی گفتم و دنبالش به سمت مطبخ خونه رفتم. از 4 تا پله رفتم پایین و وارد مطبخ شدم. اون روز زن عمو آبگوشت بار گذاشته بود. بوی اون غذا واسه منی که اغلب روزها نهار نیمرو یا نون پنیر می‌خوردم عین بوی بهشت بود. با لذت نگاهی به گوشت و دنبه‌های توی قابلمه انداختم. شکمم قار و قور می‌کرد و نمیتونستم چشم از اون غذا بردارم که زن عمو تشری بهم زد: ده ببر همه چیو دیگه. بعدم سینی پر از سبزی و پیاز و ترشی و لیمو رو داد دستم. سینی سنگین بود و واسه لحظه‌ای دستم خم شد. اما شوق خوردن اون غذای خونگی باعث شد سینی رو سفت بگیرم و از پله‌ها بالا برم. عمو با دیدنم اخمی کرد و گفت: اون بابای بی‌شرفت کجاست؟ باز تو رو ول کرد افتاد دنبال اون زنی که. سینی رو به سختی روی زمین گذاشتم که زن عمو که تازه پشت سرم رسیده بود با طعنه گفت: سمیه میگفت با صدای داد و بیداد همیرا می اومده. والا این زن با صدا داشته تو زن نمیشه. واسه این دخترم مادر نمیشه. موندم واسه چی ردش نمیکنن بره. به خدا اگه این زنی که بره هم داداشتون نوشیدنی یه کوفتی رو ترک میکنه، همیشه یه زن واسش گرفت تا زندگیشو جمع کنه. این دختر بیچاره هم انقدر آواره این خونه اون خونه نباشه. عمو با بیمیلی تعارف کرد سر سفره بشینم. بین دختراش نشستم و با شوق به آبگوشت سر سفره نگاه کردم. مامان اصلا عادت به درست کردن همچین غذاهایی نداشت. دیگه خیلی شانس می آوردم ماهی یه بار این غذا رو خونه عمو می خوردم. با خودم گفتم خوب شد اومدم. وگرنه باز نهار مجبور می شدم نون پنیر بخورم. قبل از همه دستم رفت سمت کاسه آبگوشتی که زن عمو پر کرده بود. زن عمو اما با بیرحمی یکی زد سر دستم و گفت:
مادر تربیتت نکرده؟ این همه بزرگتر سر سفره نشستن. اول تو باید دست دراز کنی. اشک تو چشمام جمع شد و نشستم سر جام. ابراهیم پسر دومی عمو کاسه پر خودش رو گذاشت جلوی من و با محبت گفت بیا نعیمه. من ناشتایی دیر خوردم، زیاد گشنه نیستم. بعدم کاسه خودش رو با کاسه کم آب و کم گوشت من جابجا کرد. زن عمو چشخوره‌ای بهش رفت. ابراهیم اما بی توجه به زن عمو نونم گذاشت کنارم و با محبت لبخندی بهم زد. اون غذا هرچند واسم مزه خیلی خوبی میداد، اما زیر نگاه‌های تند زن عمو و غرغره عمو جابر که به قول بابا آب از دستش نمیچکید، انگار داشتم زهر میخوردم. اون روز تا غروب نه خبری از بابا شد نه مامان. منم یه گوشه آروم نشسته بودم و منتظر ببینم در نهایت شب رو باید کجا بمونم. هوا داشت تاریک میشد وقتی سر و کله بابا بالاخره پیدا شد. حسابی اخماش تو هم بود و مدام قلبش رو تو مشتش میگرفت و فشار میداد. عمو قرولند کنن گفت ما رو انگشت نمای خواست هم کردی ساله. سرمونو تو این ده نمیتونیم بالا بگیریم صدق سر گندکاریای زن تو چرا آدم نمیشی؟ چرا این زن رو طلاق نمیدی؟ چند بار باید بهت نارو بزنه تا چشمت باز بشه؟ زیر چشمی نگاهی به بابا انداختم. اشک توی چشماش جمع شده بود و نفسای سنگین و عمیقی میکشید. خفت دادنای عمو که تموم شد، بابا با ناراحتی گفت رفت. همیرا رفت. واسه همیشه. زن عمو رو ترش کرد. بهتر که رفت. زن هر جایی که اسم و رسمش تو کوچه و خیابون پیچیده رو میخواستی چیکار آقا صالح؟ والا به خدا که این زن اصلا زن نبود. افریته بود. شیطان بود. همون بهتر که شرش از سرت کم شد. بابا بدون هیچ حرفی از جا بلند شد. مچ دست منو گرفت و گفت ما میریم خونه. عمو یه تعارف سردستی زد، اما بابا بی توجه به حرفش دست منو کشید و از خونه‌شون بیرون زدیم. همین که رفتیم تو کوچه با کنجکاوی گفتم مامان کجا رفت؟ بابا دستمو رها کرد. خم شد و قلبشو تو مشتش گرفت و آهسته گفت نمیدونم نعیمه. سوال نپرس، حوصله‌تو ندارم. بعدم دست روی شونه من گذاشت و کشون خودشو به خونه رسون. نگرانش بودم. صورتش سرخ شده بود. درست این وقتایی که خیلی نوشیدنی میخورد و دیگه حال خودش رو نمیفهمید. مدام نفسای عمیق میکشید و اشک گوشه چشمش رو پاک میکرد. بهش کمک کردم روی تشک گوشه اتاق دراز بکشه و خواستم برم واسش آب بیارم که دستمو گرفت و با صدای گرفته‌ای گفت بشین پیشم بابا جان. کم پیش می اومد بابا اینجوری با محبت صدام کنه. ته دلم غنج رفت از محبتش. نشستم کنارش و دستشو بوسیدم. اونقدر محبت ندیده بودم که با کوچکترین توجهی از خوشی ذوق می‌کردم. بابا دستمو گرفت و همونطور که پشت دستم رو نوازش می‌کرد با صدای آهسته‌ای گفت چند سالته بابا جان؟ حق داشت ندونه. اونقدر سرش گرم قهر و آشتی با مامان و خوردن نوشیدنی بود که وقتی برای دخترش نداشت. آروم زمزمه کردم 8 سالمه بابا. آهی کشید و گفت هنوز خیلی بچه‌ای نعیمه جان. اما میخوام باهات حرف بزنم دخترم. شاید صبح فردا من نباشم. اشک نشست روی گونه‌ام. مامان که رفته بود. اگر بابا هم میرفت من تنها میشدم. واسه همین بغض‌آلود گفتم کجا میری بابا؟ تو هم میخوای تنها بذاری؟ بابا خیره شد به سقف و از ماجرای آشنایی و ازدواجش با مامان گفت. اون موقع بچه بودم، اما عجیب تک تک کلمات بابا تو ذهنم مونده بود. با وجود اینکه معنی خیلی از حرفاشو نمیفهمیدم، اما جملاتش انگار تو ذهنم حک شده بود. جوری که تا سالها بعد هر بار به اون شب فکر میکردم یادم میومد بابا دقیقاً چه حرفایی زده. سر زدم به صورتش که گفت جوان بودم بابا. اونقدر جوان بودم و کلم باد داشت که بعد خوب رو نمیفهمیدم. 12 سال قبل بود وقتی واسه اولین بار مادرت رو دیدم. تو نگاه اول شیفته موهای قرمز و چشمای قهوه‌ای رنگ و درشتش شدم. جوری عاشقش شدم که حس می‌کردم بدون همیرا نفسم بالا نمیاد. اون موقع‌ها همش 25 سالم بود. تو روستا بزرگ شده بودم و هیچ وقت زنی عین همیرا رو ندیده بودم. زنای روستا حجب و حیا داشتن. موی سرشون رو کسی نمیدید. اما همیرا با تاپ 2 بنده و دامن کوتاه تو کلوپای شبونه میخوند و میرقصید. چشمم کور شده بود بابا. جوری که اگر استغفرالله خود خدا هم میومد پایین و میگفت این دختر به دردت نمیخوره گوش به حرفش نمیکردم. هر کاری کردم تا بتونم مادرتو به دست بیارم. اول چند ماه خطبه موقت خوندیم. به زور و التماس تو خونه نگهش میداشتم بلکه دست از با این و اون پریدم برداره.
اما نارو زدن تو ذات همیرا بود. ذات آدمی هم که عوض نمیشه بابا جان. هر بار که موعد خطبه موقت تموم میشد 1000 جور بعد وعید میدادم تا بیاد واسه تمدیدش. انگار نمیتونست به یه مرد متعهد باشه. تنوع میخواست تو زندگیش. هر بار چیزی ازم طلب میکرد واسه تمدید کردن اون خطبه. منم کلم داغ بود. همیرا جونمم میخواست، نه نمیگفتم بهش. آخرشم حقمو گذاشت کف دستم. از گوشه کنار به گوشم رسیده بود که زنم با این و اون میپره. اما باورم نمیشد. اما همیرا مریض بود بابا. مرض نارو زدن داشت. برای 1000مین بار بخشیدمش به شرطی که بیا زادگاه پدریم. بهش وعده مال و ملک دادم و به زور عقد دائمش کردم بلکه دست برداره از این کارا. مدتی بعد فهمیدم حامل است. انگار دنیا رو به هم داده بودن. فکر میکردم یه بچه میتونه زنجیری باشه به دست و پای این زن تا بمونه سر زندگیش. تو حاملگیش خوب بود. شایدم تو ده کسی رو نمیشناخت تا باهاش بپره. بعد از زایمانم درگیر افسردگی شد. میگفت نمیخوام بچه رو ببینم. میگفت از خودم و این بچه و تو بیزارم. مدت زیادی دارو میخورد. حتی یه بار تو رو بغل نکرد تا شیرت بده. 1 سال بعد از تولد تو کم کم حالش بهتر شد. دوباره شد همیرای سابق. از خونه بیرون میرفت. آخر هفته ها که میشد بی توجه به بچه‌ای که با تصمیم ما به این دنیا اومده بود راهی تهرون میشدیم تا همیرا به عشق و حالش برسه و هوس طلاق به سرش نزنه. پا به پاش میخوردم و میرقصیدم تا هوس مرد دیگه‌ای به سرش نزنه. اما همیرا درست بشو نبود. 3-4 بار از گوشه کنار به گوشم رسید که وقتی میخورم و یه گوشه از حال میرم همیرا با مردای دیگه میپره. اونقدر وقیح شده بود که بابت کارش پول میگرفت و باهاش طلا میخرید و مینداخت سر و گردنش. احمق بودم. هنوز اونقدر احمق بودم که تمام این حرفا رو بشنوم و بازم باهاش بمونم. با خودم میگفتم به خاطر نعیمه میمونم. به خاطر اون چشم میبندم. خیر سرم نمیخواستم سایه مادر از سرت کم بشه. اما اشتباه میکردم بابا. مادری که جز فریدان با این و اون چیزی بلد نبود تا یاد بچهش بده به چه دردم میخورد. به اینجای حرفش که رسید منو کشون سمت خودش. خیره شد تو چشمامو به سختی گفت حلالم کن بابا جان. منو ببخش که پدر خوبی نبودم برات. که حتی یه بار پدری نکردم برات. ببخش که اونقدر حواسم به همیرا بود که نفهمیدم داری جلوم قد میکشی و بزرگ میشی. دستی به موهای روشنم کشید. موهام را عمیق بوسید و ازم خواست کنارش دراز بکشم. محکم بغلش کردم. ترس از دست دادنش کل وجودم رو گرفته بود. همش داشتم به این فکر میکردم که در نبود مامان اگر بابا رو هم از دست بدم چیکار کنم؟ کجا برم؟ به کی پناه ببرم؟ بابا منو به خودش فشرد و زمزمه کرد مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال جادوی داستان با سحر لذت میبرید اما هنوز کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید کمی صبر میکنیم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم و با هم ادامه داستان رو بشنویم. نعیمه، بابا، یه قولی به هم میدی؟ بله آرومی گفتم. آهی از ته دل کشید که جگر منو سوزون. انگار یه دنیا درد و رنج بود پشت آهی که کشید. اگر یه روز تنها شدی، اگر از زمین و زمان بریدی و کسی نبود دستتو بگیره، حتی اگر به آخر خط رسیدی بابا جان، بازم سراغ مادرت نرو. فراموش کن همیرا رو. خیال کن مادرت مرده. یه قواسش بساز و بالا سرش گریه کن، اما سراغش نرو. دستت رو روی زانوی خودت بگیر و دنیا تو خودت بساز. هرگز، گوش میدی نعیمه، هرگز سراغ اون زن نرو. صدای بابا ضعیف و ضعیفتر شد. آخرین جملاتش قولی بود که از من گرفت. ازم قول گرفت حتی اگر پای مرگ و زندگی هم وسط بود سراغ همیرا نرم. و منم تو عالم بچگی بهش قول دادم. اون شب اولین و آخرین شبی بود که تو بغل بابا خوابیدم. صبح با حس سرمای عجیبی از خواب بیدار شدم. بدن بابا سرد بود. دستی به چشمام کشیدم و نگاهی به بابا انداختم. برخلاف شب گذشته که صورتش قرمز بود و نفس میزد، اون لحظه به شدت رنگ پریده بود و انگار نفسم نمیکشید. سری از جا بلند شدم. میدونستم بابا عادت داره اول صبح با صبونش چایی بخوره. سماور رو روشن کردم و نونو از تو سفره در آوردم. نون بیاد شده بود، اما از هیچی بهتر بود. پنیری که یه تیکه هایش کپک زده بود رو گذاشتم تو سینی با یه استکان چای و نون خوش شده. وقتی رفتم تو اتاق هنوز بابا تو همون حالت خوابیده بود.
تاق‌باز با رنگی درست شبیه به گچ دیوار و قفسه سینه‌ای که بالا و پایین نمی‌شد. من که بچه بودم. نمیدونستم مردن یعنی چی. نه تو کل عمر 8 سالم مرده دیده بودم. واسه همین بود که اصلا به ذهنم نرسید که شاید بابا مرده باشه. نشستم کنارش. قندو انداختم تو چاییش و صداش زدم. 1 بار، 2 بار، 3 بار. بابا خوابش سبک بود. اگر عقلش سر جاش بود و نوشیدنی نخورده بود، معمولا با کوچکترین صدایی از خواب بیدار میشد. اما اون روز پا نمیشد. واسه همین از جا بلند شدم و رفتم تو کوچه. سرکی به اطراف کشیدم. اون موقع صبح کمتر کسی تو کوچه بود. در حیاطو باز گذاشتم و راه افتادم سمت خونه عمو. هنوز به در خونه عمو نرسیده چشمم به ابراهیم افتاد. ابراهیم پسر دومی عمو بود. 5 سالی از من بزرگتر بود و از باقی بچه‌های عمو با محبت‌تر. منو که دید با کنجکاوی گفت: اینجا چی کار میکنی نعیمه؟ لب ورچیدم و گفتم: بابام خوابه. هرچی صداش میزنم بیدار نمیشه. اومدم بگم یکی بیاد بیدارش کنه. ابراهیم اخماشو تو هم کرد. بیا ترک دوچرخم بشین با هم بریم. چشمی گفتم و ترکش نشستم. ابراهیم را افتاد و گفت: دیشب مامانت برگشت خونه؟ بابام میگه مامان دیگه بر نمیگرده. ابراهیم دوچرخه را جلوی در نگه داشت و وارد حیاط شد. خواستم پشت سرش برم که به سمتم برگشت و گفت: بمون تو حیاط. من میرم عمو رو بیدار میکنم. باشه‌ای گفتم و گوشه‌ای نشستم. چند دقیقه‌ای طول کشید تا ابراهیم با رنگ و رویی پریده و چشمای از حدقه در اومده از اتاق بیرون زد. تلو تلو میخورد و رنگ به صورت نداشت. ترسیده نگاش کردم. بی توجه به من رفت تو کوچه. سوار دوچرخه‌اش شد و به سمت خونه‌شون رکاب زد. ترسیده بودم. با خودم گفتم نکنه بلایی سر بابا اومده. و مونده بودم برم تو یا همونجا بمونم. 2 دقیقه نشده بود که سر و کله عمو پیدا شد. سراسیمه بود. منو کنار زد و دوید داخل. زنمو هم پشت سرش بود. ابراهیم هم نفس زنان به هم رسید. دستمو گرفت و منو عقب کشون. نگاش کردم و با بغض گفتم: چی شده پسرمو؟ بابام طوری شده؟ چونه ابراهیم لرزید. سرمو بغل گرفت و آهی از ته دل کشید. نه نعیمه، طوری نشده. بیا بریم با دوچرخه به چرخونمت. دستمو گرفت و خواستیم از حیاط بیرون بریم که صدای گریه بلندی به گوشم رسید. دستمو از دست ابراهیم کشیدم و دویدم سمت اتاق. عمو با غمی عمیق داشت به جسم بیجون بابا نگاه میکرد و زنمو با زبون محلی مرثیه میخوند و گریه میکرد. ابراهیم کنارم ایستاد و با غصه نگام کرد. اش نشست روی گونم و با صدای آرومی گفتم: بابا مرده. درک درستی از مرگ نداشتم. ناراحت بودم. اما نه اون قدری که باید. نه اون قدری بدونم که بی پدری چقدر میتونه واسه یه بچه سخت باشه. بابا فوت شده بود. تو یکی از روزهای بهار، وقتی عطر بهار نارنج همسایه پیچیده بود تو کوچه. جسم بیجون بابا رو بردن سمت قبرستون. ابراهیم هر لحظه و هر جا کنارم بود. دستمو سفت گرفته بود و مثلا مراقبم بود. همش میگفت چرا گریه نمی‌کنی نعیمه؟ چرا ناراحت نیستی از فوت بابا؟ این سوالی بود که تا سالیان بعد خودم هم از خودم میپرسیدم و البته که هیچ وقت جوابی براش نداشتم. بابا توی مراسم ساده به خاک سپرده شد. به قول زنمو گریه کن نداشت. واسه همین مراسمش خیلی ساده برگزار شد. بعدها فهمیدم بابا همون شب وقتی آخرین جملاتش رو به هم گفته بود چشم بسته بود و از این دنیا رفته بود. و من یه شب تا صبح تو بغل جسم بیجون بابا خواب بودم. یعنی بابا تا زنده بود حتی یه بارم دخترش رو بغل نکرده بود. حداقل از زمانی که من عقل رست شده بودم و یادم میومد هیچ وقت این کارو نکرده بود. بابا که فوت شد اما تازه زندگی من از این رو به اون رو شد و درد سرام شروع شدن. تا روز هفته بابا عین سابق تو خونه خودمون بودم. زنم و انبار و بندیلش رو جمع کرده بود و ساکن خونه ما شده بود. میگفت درست نیست چراغ این خونه به این زودی خاموش بشه. به هر حال اگر بابا تا دم درستی نبوده، آقا جونت مرد خداشناس و خیری بوده. پیر و جوون این ده میان واسه مراسم آقات. واسه همین بهتره مراسم تو خونه خودش باشه. یادم شب 7 ختم بود و من گوشه‌ای کس کرده بودم. غریب و آشنا رفته بودن خونه هاشون و فقط مونده بودیم من و عمو و زنمو و بچه هاشون. زنمو همونطور که داشت روی فرش و جارو میزد رو کرد به عمو و گفت: جابر، میگم تو مطمئنی این زنی که رو نصف روز طلاق داده فردا نیاد ادعای ارث و میراث کنه؟ اصلا خبر داره با هر جایی بودناش صالح بیچاره رو فرستاده سینه قبرستون؟
عمو همونطور که نشسته بود کلاف آهی کشید و گفت اینقدر اسم اون زنی که یه بی‌صفتو تو این خونه نیار. همیرا جرأت داره سایش این برا دیده بشه. اون وقت من میدونم اون میفرستمش همونجا بر دل داداشم تو اون دنیا. سرمو اخم می‌کرد و جارو رو گذاشت کناری و قرولند کنان گفت زنی که از زنیت هیچی حالیش نبوده. خونه زندگیش رو گند برداشته. هرچی میشورم و میسابم انگار نه انگار. به خدا عقم میگیره روی این فرشا بشینم. خاک بر سرش کنه. جز پریدن با این مرد و اون مرد هیچی بلد نبوده. میگم جابر نکنه اینجا هم. عمو نگاه تندی بهش انداخت و اشاره‌ای به من کرد و گفت زن ساکت میشی یا کل حرصمو سر تو خالی کنم. حرف عمو هنوز تموم نشده بود که صدای بستن در حیاط به گوش رسید. عمو با کنجکاوی رو به ابراهیم گفت تو مگه بعد از رفتن مهمونا در حیاطو نبستی؟ ابراهیم با تعجب از جا بلند شد و گفت چرا آقا جون درو بستم. صبر کنید الان میرم ببینم چی بوده. حرفش تموم نشده همون لحظه در اتاق باز شد و چشمم افتاد به زنی که پدرم تو آخرین لحظات عمرش تاکید کرده بود هرگز سمتش نرم. سر تا پا سیاه پوشیده بود. با اون کلاه مشکی و دستکشاش درست شبیه اشراف زاده ها بود. بوی عطر تلخش کل اتاقو برداشته بود و رژ قرمز رنگش خبر از عزادار نبودنش میداد. زنم و هل زده نگاهی به عمو انداخت. انگار انتظار داشت اما حرفی که چند دقیقه قبل زده بود رو عملی کنه. گفته بود اگر پای همیرا به این خونه باز بشه خودم میفرستمش سینه قبرستون و حالا همیرا درست روبرومون ایستاده بود. مامان که دید کسی حرفی نمیزنه و همه با تعجب دارن نگاش میکنن اخم ظریفی کرد و گفت هنوز کفن صالح خدا بیامرز خوش نشده؟ اومدید چنبره زدید رو خونه زندگیش؟ اما با خشم و عصبانیت از جا بلند شد و حمله ور شد سمتش و تا مامان به خودش بیاد سیلی محکمی نثارش کرد. مامان که انتظار همچین برخوردی رو نداشت انگار زبونش بند اومده بود. حقم داشت. تا بابا زنده بود صدق سرش کسی جرئت نداشت از گل نازک‌تر بهش بگه. حتی یادمه یه بار زنمو با طعنه و کنایه باهاش حرف زده بود. مامانم بابا رو انداخته بود به جونشون و یه دعوای درست و حسابی رو انداخته بود. اما با صدای لرزونی گفت اینو باید صالح میزد تو گوشت. بدتر از اینو باید میخوردی که اگر کتک خورده بودی شاید دست از پریدن با اینو اون بر میداشتی و میموندی سر خونه زندگیت. اینا رو گفت و دو دستی کوبید فرق سینه مامانو گفت اگه جلوی هوست رو میگرفتی برادر بدبخت من الان زنده بود. تو صالحو فرستادی سینه قبرستون همیرا. تو یه هر جایی که به یه مرد قانع نبودی از بینش بردی. الان اومدی اینجا دنبال چی؟ مگه همون روزی که رفتی تهرون خطبه یه طلاق بینتون جاری نشد؟ مگه کل مهریت رو یه جا بهت نداد؟ ای خاک بر سرت همیرا که قدر عشق برادرم رو ندونستی. اون بدبخت همه ی گندکاریاتو دید و دوام آورد. منتها نتونست با طلاق دادنت کنار بیاد. تو خواب سکته کرد و مرد تا تو راحت به پریدنت با این و اون برسی. مامان شوکه بود اما سریع خودشو جمع و جور کرد و گفت بهتره حرف دهنتو بفهمی آقا جابر. تا الانم اگر چیزی بهت نگفتم به حرمت لباس سیاه تنت بوده. وگرنه منم بلدم صدامو بندازم رو سرم و هوار بکشم و حقمو طلب کنم. کی گفته صالح منو طلاق داده؟ صالح جونش به من بند بود. آره من طلاق میخواستم اما اون طلاق نداد. اگه داده کو مدرکت؟ کو مهر طلاق؟ کو سند دادن مهریه؟ چیه؟ فکر کردی همیرا رفته این دخترم که بچه است مال صالح بی صاحب میمونه و تو کیفشو میبری؟ نه آقا جابر. تا روزی که من زندم نمیذارم اموال شوهرم دست آدمای عین شما بیفته. محض اطلاع سالها قبل این خونه و سهم زمینای زراعی بالای دهش رو به نام من زده. از دار و ندار صالح فقط یه مغازه تو شهر و یه خونه کلنگی ته ده مونده که سهم دخترشه. دندون تمر رو بکش و برو سر زندگیت. چون گوری که بالا سرش داری گریه میکنی خالی آقا جابر. خالی. چنان پیروزمندانه این حرفا رو میزد که منی که بچه بودم متوجه شده بودم. اما باورش نمیشد. با چنان وحشتی به مامان نگاه میکرد که مشخص بود حتی فکرش رو هم نمیکرده که برادرش همچین کاری کرده باشه. عمو تکیه داد به دیوار و با صدای ضعیفی گفت محاله صالح همچین خبطی کرده باشه. ازت بیزار شده بود. میگفت بعد از سالها انگار با طلاق دادنش زنجیری از دور گردنم باز شد. چطور ممکنه اون زمینه و خونه رو به نام زده باشه؟ داری دروغ میگی. پا شدی رفتی تو این چند روز سند جعلی ساختی که مال بچه یتیم رو بخوری. مامان دست به سینه با تمسخر گفت نه پس مال بچه یتیمو میذارم تو بخوری.
یالا جمع کنید بساطتونو. مفتخوری تموم شد. 7 روزم که واسش مراسم گرفتید. دیگه بسه. نمیخوام تو خونم صدای گریه و ناله بیاد. زنمو با نفرت گفت آره خب ما رو دک کن. خودت هم برو به هر جایی بودنت برس. صالح بدبختو کردی زیر خاک. حالا برو با خیال راحت به هر کس و ناکسی سرویس بده. عمو کتشو برداشت و رو به مامان گفت خیال نکن باور میکنم صالح اونقدر احمق بوده که دار و ندارشو به نام تو کرده باشه. اگرم سند داری جعلیه. صالح ازت بیزار بود. اون وقت میخوای باور کنم حرف تو؟ مامان شونه‌ای بالا انداخت و به خیال گفت سند من جعلی نیست. امضا و اثر انگشت برادرت، کد خدا و همینجور 6 تا شاهد دیگه که همه از آدمای معتمد این ده هستن پای اون سنده. حالا تو هی بگو برادرم ازت بیزار بود. چه اهمیتی داره؟ عمو با خشمی که به آخرین درجه خودش رسیده بود تنه محکمی به مامان زد و همراه خانواده‌اش از خونه بیرون زدن. دلم میخواست همراهشون برم. نگاه خیره ابراهیم تا آخرین لحظه دنبالم بود. 2 قدم جلو رفتم تا باهاشون برم که مامان تشری به هم زد و گفت تو کجا؟ برو یه استکان چای واسم بیار، سرم درد میکنه. در حیاط بسته شد و من و مامان تو خونه تنها شدیم. یاد حرف بابا افتادم. گفته بود تحت هیچ شرایطی سمتش نرم. ولی مگه راه چاره‌ای داشتم؟ مامان با لبخندی مرموز نشست و پا روی پا انداخت. چهرش به صنایع تازه شوهر از دست داده نمیخورد. جوری بزک دوزک کرده بود که اگر جای لباس سیاه لباس سفید تنش بود میگفتم حتما امشب شب عروسیشه. استکان چای رو گذاشتم کنارش و خیره شدم بهش. کمی بعد با صدای آروم میگفتم میخوایم اینجا بمونیم؟ مامان سرخوش گفت نه، مگه عقلم کم باشه تو این دهکوره بمونم. سر فرصت هرچی هست و نیست رو میفروشم. بعدش میرم تهرون. اونجا خیلی بزرگه. جا واسه پیشرفت داره. چیه این دهکوره تو کوچه هاش بوی پهن گوسفند میاد؟ حرفی از بردن من نزد. فقط از رفتن و پیشرفت کردن خودش گفت. با خودم گفتم بهتر. من میمونم پیش عمو غذاهای خوشمزه میخورم. ابراهیم واسمون شبا قصه میگه و با نسترم بازی میکنه. و با قصه گفتم ناراحت نیستی از مردن بابا؟ عمو میگه تو باعث مرگش شدی. نگاهشو به هم انداخت و با خون سردی گفت همه آدما یه روز میمیرن. حالا یکی زودتر یکی دیرتر. بعدم من اصلا اینجا نبودم وقتی که بابات مرد. اون وقت چطور باعث مرگش شدم؟ پاشو اینقدر حرف نزن. تو شکر رو بنداز، میخوام بخوابم. روزای سختی رو در پیش دارم. اون شب مامان به راحتی گرفت خوابید. تو شکش درست جایی بود که بابا برای آخرین بار خوابیده بود. همش تو خیالم به این فکر میکردم که شاید مامان هم صبح از خواب بیدار نشه. شاید اونم همونجا بمیره. صبح زود با صدای حرف زدن از خواب بیدار شدم. گیج و منگ دستی به چشمام کشیدم و از جا بلند شدم. صدای حرف زدن مامان با مردی از تو حیاط می اومد. یواشکی در سالن باز کردم و سرکی به بیرون کشیدم. مرد جوون قد بلندی روبروی مامان ایستاده بود. گوشامو تیز کردم. مطمئنی برادرش نمیتونه سنگ بندازه؟ اگر بفهمن طلاق داده ممکنه بتونن واسه دردسر درست کنن. مامان در جوابش با بیخیالی گفت بفهمن. خطبه طلاق جاری شده. جایی که ثبت نشده. بعدم اموال باقی مونده اصلا ارزش نداره. اموال اصلی به نام خودمه. هر بار به بهونه رفتن مجبورش میکردم یه چیزی رو به نامم بزنه. سالم احمق و ساده بود و نمی آورد. حالا گوش کن ببین چی بهت میگم. همین الان برو تا وقتی خودم خبر نفرستادم پیدات نشه این اطراف. بذار همه چیزو که فروختم خودم میام همون جای همیشگی. مرد جوان سری تکون داد. عقب گرد کرد تا بره که انگار سوالی به ذهنش رسید. واسه همین به سمت مامان برگشت و گفت دختر تو هم با خودت میاری؟ اگر عین خودت پرشر و شور باشه کمتر از 2-3 سال دیگه میشه اونم کشون تو راه. مامان مکسی کرد و گفت نه ایمه پیش عموش میمونه. تو هم دیگه اسم دختر منو نیار. نمیخوام ازش یه همیرایی دیگه بسازم. مرد خنده زشتی کرد و بیرون رفت. مامانم خونسرد برگشت داخل. حتی دید من دارم نگاش میکنم. اما اهمیتی به هم نداد. صبونش رو خورد و احتمالاً برای موجه نشون دادن خودش بلوز و دامن مشکی رنگی پوشید و روسری کوتاهی روی موهای بلندش انداخت و رو به من گفت من میرم بیرون، کار دارم نایمه. میخوام برای زمین و این خونه مشتری پیدا کنم. زیاد وقت ندارم. باید همه چیزو هر چه زودتر بفروشم. تو هم بمون خونه یه غذایی درست کن واسه ناهار. با اعتراض گفتم اما من غذا درست کردم بلد نیستم. رو ترش کرد و گفت بس که بیارزه‌ای. نون که میتونی بخری.
برو از قدسی خانم چند تا نون بخر. نری خونه یا عمو تا به وقتش خودم میفرستمت بری پیششون. باید میرفتم مدرسه. یه هفته بود سر کلاس نرفته بودم و درسم عقب افتاده بود. منتها مامان اصلا درس و مدرسه من واسش ذره اهمیت نداشت. هر سال زنم و منو مدرسه ثبت نام میکرد و مامان اصلا نمیدونست من کلاس چندمم و درسم خوبه یا نه. 1 ساعتی از رفتنش گذشته بود که تصمیم گرفتم قید نون خریدن و بزنم و برم مدرسه. توی اون 7 روز زنمون نذاشته بود برم مدرسه. میگفت زشت آقا تازه فوت شده تو پاشی بری سر کلاس درس بشینی. تو راه مدرسه بودم که چشمم به ابراهیم افتاد. با دوچرخه داشت میرفت مدرسه. منو که دید سرعتش رو کم کرد تا بهش برسم. نزدیکش که شدم سلامی کرد و گفت مامانت کجاست؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفت میرم واسه زمین و خونه مشتری جور کنم. ابراهیم گفت اگه خونه رو بفروشه تو کجا میری؟ این فکری بود که تو سر خودمم بود. اگر مامان خونه و زمین رو میفروخت و میرفت تهرون من باید چی کار میکردم؟ جوابی برای ابراهیم نداشتم. با غصه قدمم رو تند کردم و رفتم سمت مدرسه. از درس و حرفای معلمم هیچی نفهمیدم. همش تو فکر این بودم که بعد از رفتن مامان من باید کجا برم؟ پیش کی بمونم؟ اصلا زنمو قبول میکنه من برم خونشون؟ سر که برگشتم مامان خونه بود. کیفش حسابی کوک بود و داشت با صدای بلندی واسه خودش ترانه میخوند و میرقصید. منو که دید 2 دستش رو محکم به هم کوبید و با شوق گفت مژده بده نعیمه. هم خونه هم زمین رو تونستم به قیمت خوب بفروشم. امروز فرداست که پولش دستم بیاد. بعدم نشست و تکیه داد به بالش و با سرخوشی گفت با پولش یه خونه میخرم تو تهرون. خودمم میرم کلوب هم میخونم هم میرقصم. کنج سالن نشستم و نگاش کردم. دلم میخواست بگم منم با خودت ببر. منم تو عمرم تهرون نرفته بودم. فقط تعریفش رو از مامان شنیده بودم. همش میگفت تهرون شهر فرنگه. بزرگ و دیدنیه. اما هیچ وقت منو نمیبرد. از طرفی یاد حرف بابا میافتادم که تاکید کرده بود هرگز پیش مامان نرم. تو اون مدت یه بار دیگه عمو اومد و حسابی با مامان بحثش شد. خبر فروش زمین و خونه به گوشش رسیده بود. میگفت اون زمینا چسبیده به زمینای منه و تو حق نداری بدون خبر من بفروشی به غریبه. مامان اما حق به جانب میگفت زمین خودم بوده و هر کی دوست داشته باشم میفروشم. انگار سند و مدرکش اونقدر محکم بود که همون نتونست جلوی فروش زمینا رو بگیره. و 3 روز بعد خریدار زمین‌ها پول مامان رو 2 دستی تقدیمش کرد. یادم روز جمعه بود. از صبح مامان منتظر بود تا پول رو براش بیارن و بره واسه سند زدن. از که شد خریدار زمین که مرد سمبالایی بود اومد و با مامان رفتن تا کارای انتقال سند رو انجام بدن. روز قبلش هم خونه رو فروخته بود و پول خوبی دستش رو گرفته بود. کار فروش و انتقال سندا که تموم شد مشغول جمع کردن وسایلش شد. با منم جوری رفتار میکرد انگار اصلا وجود نداشتم. یادم دمدمای غروب بود که سر و کله عمو پیدا شد. حسابی از مامان شاکی بود و اگر دست خودش بود کتک مفصلی نثارش میکرد. وقتی دید مامان داره وسایلش رو جمع میکنه با عصبانیت گفت کدوم قبرستونی میری حالا؟ مامان با غیظ نگاش کرد. به تو ربطی نداره. هر جا میرم اختیارم با خودمه. از کی تا حالا باید به تو جواب پس بدم؟ اما حق به جانب گفت لازم نیست من جواب پس بدی. اومدم بهت بگم هر گوری میری دست دخترتم بگیر با خودت ببر. من نونخوره اضافه نمیخوام. مامان یهو عصبانی شد و گفت نعیمه رو ببرم؟ من این دختر رو جایی نمیبرم. مگه عموش نیستی؟ قیم قانونیش تویی. عمو صداشو بالا برد و گفت دختر توئه اون وقت میخوای بندازیش سر من؟ خواب دیدی خیر باشه زنی که. اصلا از کجا معلوم این دختر صالح باشه. شاید تو خیلی چیزا رو از یاد خودت برده باشی. ولی من یادم نرفته 2 روز چند ماه بعد از اون نارو زدن تو اومدنت بده حامله شدی. با بغض نگاهی به مامان انداختم. مگه میشد من دختر بابا نباشم؟ به هر حال هر بچه‌ای بابا داشت دیگه. مامان یهو پرید به سمت عمو و گفت مزخرف نگو. میخوای این بچه رو از سر خودت باز کنی؟ مزخرف تحویل من نده. نعیم دختر صالحه. اسمش تو شناسنامه برادرته. منم حوصله دنگ و فنگ این بچه رو ندارم. اما با لجبازی گفت منم نگهش نمیدارم همیرا. این فکر رو از سرت بنداز بیرون که این دختر رو بندازی رو سر ما و خودت بری پی عیش و نوش و پریدن با اینو. دختر خودته باید پیش خودت بمونه. حتی اگر دختر واقعی صالح باشه هم مادر داره. دلیل نداره پیش من بمونه. اشکال صورتمو خیس کرده بود. باورم نمیشد سر نخواستن من اینطور با هم دعوا میکردن.
بعد از 1000 جور دعوا و بحث عمو با گفتن اینکه من یه روزم این دختر رو نگه نمی‌دارم از خونه بیرون زد. اونقدر گریه کرده بودم که نفسم به شماره افتاده بود. مامان نگاهی به هم انداخت و کلافه گفت باشو جمع کن خودتو نعیمه. نترس. عمود یه حرفی زد. تو رو توی کوچه که ول نمی‌کنه. مجبور نگهت داره. با صدای گرفته‌ای گفتم خب چرا منو با خودت نمیبری؟ مامان نشست کنارم. دست دورشونم انداخت و بغلم کرد. من هیچ وقت همچین محبتی ندیده بودم. مامان بوسه‌ای به سرم زد و گفت جایی که من میخوام برم برای تو امن نیست نعیمه. گفتم خب خودت هم نرو مامان. همینجا زندگی کنی. چی میشه مگه؟ مامان از کنارم بلند شد و گفت نمیتونم نعیمه. تو هم نشو لنگه بابات. من تو این ده نفسم میگیره. راه پیشرفتم بسته میشه. باید تو عمر دارم عین این باقی زنای ده بشینم تو خونه و بشورم و بپزم و بسابم. من آدم همچین زندگی نیستم. ماما راست میگفت. اون زن موندن توی خونه و بشور و بساب نبود. توی کلمه مامان زن زندگی نبود. وفادار نبود. معنی عشق و دوست داشتن و خانواده رو نمیدونست. کل زندگیش خلاصه شده بود تو خوندن و رقصیدن و تو خرخره خوردن و گاهی هم شرط کردن و با کس و ناکس فریدن. همچین زنی مگه میتونست تو دهات بمونه و با محدودیت‌ها کنار بیه؟ نیمه های شب بود و غرق خواب بودم که صدای عجیبی به گوشم رسید. سراسیمه از جا بلند شدم و نشستم. صدای کلافه مامان از تو مهمون خونه به گوشم رسید. گندش بزنن. از جا بلند شدم و به سمت نشیمن رفتم. تو تاریک و روشنی چشمم به مامان افتاد. یه چمدون دستش بود که افتاده بود زمین و وسایلش ریخته بود کف زمین. خودش هم حاضر و آماده با یه پیراهن تا روی زانو و آرایشی غلیظ که تو همون تاریک و روشنی هم میتونستم ببینمش. انگار داشت جایی میرفت. با صدای گرفته‌ای گفتم کجا میری مامان؟ کلافه گفت برو بخواب نعیمه. چیکار من داری نصف شبی؟ بعدم انگار که من اونجا حضور ندارم سری چمدون رو جمع و جور کرد و با عجله بیرون رفت. در نشیمن رو که باز کرد با صدای گرفته‌ای گفتم داری میری؟ نفس عمیقی کشید و به سمتم برگشت. اشک تو چشمام جمع شده بود. اگر مامان میرفت و عمو منو قبول نمی‌کرد باید کجا میموندم؟ چی به سرم میومد؟ مامان سری به سمتم اومد. بوسه از سر اجباری به سرم زد و گفت باید برم نعیمه. هوا که روشن بشه شاید عمو جلومو بگیره. تو هم قصه نخور. اونقدری از مال آقات مونده که منت عمو سرت نباشه. اینو گفت و بی توجه به حال روز من با عجله بیرون رفت. به همین راحتی رفت و تنها دخترش رو تو این روستا تنها گذاشت. به اقتضای سنم نیم ساعتی گریه کردم و بعد گوشه خوابم برد. وقتی بیدار شدم هوا روشن شده بود و شکمم قار و قور می‌کرد. موهای پریشونم رو به سختی جمع کردم و راهی خونه عمو شدم. به خیالم عمو وقتی میفهمید مامان رفته منو میبرد پیش خودش. منم عاشق خونه همیشه شلوغ عمو بودم. برام هم اهمیتی نداشت که زنمو گاهی تلخی و تندی میکرد باهام و عمو هم هیچ محبتی نسبت بهم نداشت. زنگ در رو زدم و منتظر موندم. کمی بعد اسد پسر بزرگه عمو در رو برام باز کرد. با دیدن من اخماش تو هم رفت و گفت اینجا چی میخوای سر صبحی؟ سرکی به حیاط کشیدم و گفتم عمو بیداره؟ اسد بی‌حوصله اومد تو کوچه و در رو بست و گفت برو خونتون نعیمه. دیشب تا دیر وقت سر تو دعوا بوده. لب ورچیدم و گفتم سر من؟ چرا؟ اسد با حالت انزجار گفت چون هیچ کس تو رو نمیخواد. وقتی ننت قراره ولت کنه و بره پی خوشی خودش چرا تاوانش رو ننه من پس بده؟ تو هم دل خوش نکنی که عموت اینجاست و میتونی سرش خراب شی یا ما خودمونم تو خونمون جا نداریم. من و ابراهیم تو مهمون خونه میخوابیم. دخترها هر روز سر جای خواب و وسایلشون دعوا دارن. حالا تو هم بیای بشی بار اضافه. اش نشست روی گونم. قدمی به عقب برداشتم و دوون برگشتم سمت خونه. همش حرف اسد میومد تو ذهنم که میگفت هیچ کس تو رو نمیخواد. میگفت وقتی مامان تو رو نخواسته چرا ما باید تو آبان پس بدیم؟ با خودم گفتم اصلا نمیرم خونه عمو. همونجا میمونم خودم کارامو میکنم. رفتم 4 پایه آوردم و گذاشتم زیر پام که از قفسه بالا سفره رو بردارم که صدای انداختن کلید توی در باعث شد از شوق از 4 پایه پایین بیفتم. با خودم گفتم حتما مامان پشیمون شده و برگشته. بی توجه به درد مچ پام دویدم تو حیاط. انتظار دیدن مامانو داشتم. اما 2 مرد قد بلند و یه زن چادری تو حیاط ایستاده بودن.
مرد جوانتر با دیدن من اخمی کرد و گفت تو کی هستی دختر جون؟ حق به جانب گفتم خودت کی هستی؟ اینجا خونه منه. مرد خندید و گفت خونه تو؟ نیم وجب بچه رو ببینا. تو کی هستی اصلا؟ من این خونه رو خریدم از خانم همیرا یوسفی. با کل وسایلشم خریدم. بعدم نیشخندی زد و گفت نگفته بود یه وسیله جون دارم تو خونه است. خواست به سمتم بیاد که زن چادری بازوشو گرفت و با حرص گفت دنبال درد سری اول کاری. لابا دختر اون زن است. گفته بود یه دختر داره که قراره بره پیش عموش بمونه. بعدم قدمی به سمت من برداشت و گفت دختر جون اینجا تنها چی کار میکنی؟ جونم لرزید و زدم زیر گریه. زن با ناراحتی اومد نزدیکم. بغلم کرد و با محبت گفت خونه عمو تو بلدی؟ سری به نشونه یاره تکون دادم. خیلی خوب بیا بریم من میبرمت اونجا. به اجبار همراهش شدم. زن در خونه عمو رو زد و رو به من گفت واسه چی خودت نرفتی خونه عموت؟ خیلی که نزدیکه. شونه بالا انداختم و گفتم اومدم اما رام ندادن. زن با غصه دستی به موهام کشید. کمی بعد زنمو در خونه رو باز کرد. با دیدن من کنار اون زن غریبه اخماش تو هم رفت و گفت بفرمایید شما کی هستید؟ نعیمه. این خانم کیه؟ زن با ملایمت گفت من و شوهرم این خونه رو از مادر این دختر خانم خریدیم. کلیدو به ما دادن گفتن کسی تو خونه نیست. حالا که اومدیم دیدیم این دختر خانم گل تو خونه تنهاست. اگر لطف کنید بیاید وسایل شخصیشو جمع کنید ممنون میشم. زنمو با غیظ گفت ننش کجا رفته؟ رفته پی ایش و نوشش. اون وقت این حرومی رو گذاشته من بدبخت رو خوش کنم. از طرف من به گوش مادرش برسون که من محاله بشم لره یه بچه‌ای که اون پس انداخته. اینو گفت و در رو محکم به هم کوبید. اشک کل صورتمو خیس کرده بود و نفسم بالا نمی اومد. زن با بهت و ناباوری گفت واقعا زنموت بود؟ ای بابا حالا چی کار میکنی دختر جون؟ کسی رو جز اینا داری؟ سری به نشونه نه تکون دادم و گفتم نمیشه من همونجا بمونم. به خدا درد سری درست نمیکنم. ظرف میشورم حیاطو جارو میکنم. اصلا تو انباری زندگی میکنم تا شما اذیت نشید. زن با دلسوزی گفت نه جونم نمیشه که. مسئولیت بچه مردمو که نمیتونم قبول کنم. فردا روز بیفتی یه خط رو صورتت بیفته 100 تا صاحب پیدا میکنی. یکی از یکی پیگیرتر. با غصه گفتم پس حالا میگید من چی کار کنم؟ زن همونطور که برمیگشت سمت خونمون گفت بیا وسایلتو جمع کن برو در خونه عموت بشین. تهش که چی؟ مجبورن رات بدن. با کمک زن یه ساک از لباسا و کتابام جمع کردم. گریم خیلی زود بند اومده بود. چون شوق رفتم پیش نسترن و ابراهیمو داشتم. مطمئن بودم حتی اگر زنم و اسد منو راه ندن نسترن و ابراهیم نمیذارن من تو کوچه بمونم. مردی حدس میزدم شوهر همون زن باشه. ساک وسایلم رو گذاشت در خونه عمو و رو به من گفت کلید خونتون دست کسی دیگه‌ای که نبوده. کمی فکر کردم و گفتم نه فقط یک کلید تو باغچه کنار بوته گل رز شال شده. مرد تشکر کرد و دستی به موهای پریشونم کشید و بعد با محبت گفت من که رفتم خودت در خونه عمو تو بزن. بفهمن تنهایی حتما رات میدن تو. چشمی گفتم و چش دوختم به رفتنش. شاید اگر سنم بیشتر بود خیلی بهم سخت میگذشت. اما به خاطر سن کمم خیلی زود هر غصه‌ای رو فراموش میکردم. چند دقیقه بعد به سختی ساکم رو جلو کشیدم و مجدد در زدم. این بار قبل از باز شدن در صدای غرغرای زنمو به گوشم رسید. ای جون به جون بشی همیرا که خودت رفتی پی دلت درد سرتو گذاشتی واسه ما. زنمو که درو باز کرد و منو دید دست به کمر و از عصبانیت گفت باز که تویی از رو نمیری؟ مگه نگفتم برو پی اون ننه هر جاییت؟ من که اصلا معنی حرفای زنمو رو نمیفهمیدم. نمیدونستم هرز یعنی چی نه معنی هر جایی رو میدونستم. لب ورچیدم و گفتم مامانم رفته تهرون. منو هم با خودش نبرده. منم جز اینجا جایی ندارم. سعی کردم ساکمو بکشم جلوی در. زنم و اما با بیرحمی کوبید تخت سینم. تعادلم را از دست دادم و به پشت زمین خوردم و گریم هوا رفت. زنمو با جدیت گفت خوب گوشتو باز کن نعیمه. اون مادر فلان فلان شده‌ات هرچی از مال آقات مونده رو بالا کشیده و رفته. منم نون مفت ندارم تو شکم حرومی همیرا بریزم. انقدر احمق نیستم جای بچه ها متن کنم به خاطر تو. 2 روز که تو کوچه بمونی ننت آدم میشه میاد دستتو میگیره و با خودش میبره. با گریه گفتم بابام گفت مامانم نرم. گفت حتی اگر جایی واسه رفتن نداشتم
بازم سراغ مامانم نرم. زنمو با حرص گفت بابات غلط کرده. مردی که تا بود که غلام حلقه به گوش مادرت بود. حالا دم مرگ واسه من عاقل شده. یالا برو. دم در ما نشینی ها. وگرنه من میدونم و تو. در حالی که انگشت اشاره‌شو واسم تکون میداد اینا رو گفت و در رو محکم بست. ترسیده از جا پریدم و با بغض از جا بلند شدم. چند تا از همسایه ها از در و پنجره سرک میکشیدن تا علت اون معرکه رو بفهمن. جالب بود، همه حقو به زنمو میدادن. میگفتم وقتی این دختر خودش مادر داره وظیفه زنموش نیست نگهش داره. اون روز تا نزدیکای ظهر با چشمای خیس از اشک همونجا نشستم. یکی از همسایه ها که دلرحم‌تر بود یه لقمه نون پنیر واسم آورد با یه لیوان آب. بعدم کنارم نشست. واسه سوال جواب کردن که مادرت کجاست و خونه رو به کی فروخته و چرا تو رو اینجا تنها گذاشته و از این جور سوالات. اما وقتی دید من جوابی واسه حرفاش ندارم ظرف غذاشو برداشت و در حالی که زیر لب چیزایی میگفت برگشت خونش. دم ظهر بود که از دور دوچرخه ابراهیمو دیدم. داشت از مدرسه برمیگشت. منم که صدقه سر مامان کلاً درس و مدرسه رو گذاشته بودم کنار. منو که با اون وضعیت دم در دید سرعتشو بیشتر کرد و نزدیک شد. با تعجب نگاهی بهم انداخت و گفت نعیمه چرا اینجا نشستی؟ این ساک واسه چیه؟ با غصه ماجرا رو واسش گفتم. ابراهیم که حرفمو شنید حسابی دلخور شد. دست انداخت دورشونم و با محبت گفت بریم تو. بعدم کلید انداخت و در رو باز کرد. دوچرخه‌شو دم در رها کرد و با یه دست ساک منو گرفت و با دست دیگه‌اش مچ دستمو گرفت و منو برد داخل. همش ترس اینو داشتم که زنمو بیرونم کنه یا حتی کتک هم بزنه. از نیشگونای سفتش بی نصیب نمونده بودم. ابراهیم با صدای بلندی صدا کرد. زنمو با شنیدن صدای اون از مطبخ بیرون اومد. انگار انتظار دیدن منو داشت که وقتی منو دید اخماش تو هم رفت و گفت واسه چی این دختره رو راه دادی؟ مگه نگفتم بره پیش ننش؟ ابراهیم با اعتراض گفت ننه یه چیزی میگی یا؟ خب نعیمه از کجا بدون زنمو کجاست؟ مگه نگفتی رفته تهرون؟ میدونی تهرون چقدر بزرگه؟ زنمو اما حق به جانب گفت به هر حال من از این دختر نگهداری نمی کنم. ابراهیم خوب گوشاتو باز کن ببین چی میگم. من خودم 5 تا بچه دارم. یکی از یکی پر درد سرتر. پسر جوون تو خونه دارم. نه اتاق اضافه واسه این دختر دارم نه سرم درد میکنه واسه درد سر جدید. اصلا مگه من مسئول بچه های مردمم؟ یکی دیگه زایده من جورشو بکشم؟ با غصه سرمو پایین انداختم. ابراهیم اما کوتاه بیا نبود. نعیم دخترموی ماست مادر. ما تنها فامیلش هستیم. ما راش ندیم چی کار کنه؟ کجا بره؟ گناه داره. بعدم که دید مادرش رضایت نمیده با جدیت ادامه داد بخوای اینجوری کنی من دست نعیمه رو میگیرم باهاش میرم تهرون تا مادرش رو پیدا کنم. زنمو با حرص دنگ دمپاییشو پرت کرد سمت ابراهیم و گفت تو غلط میکنی پسر. عمود کم از اینا کشید جونشو واسه خاطر ننه هر جای این دختره داد. حالا نوبت توئه واسه طولش خودتو به آب آتیش بزنی. بعدم کلی مامانو فحش داد. بابا رو که اسیر یه زن بی کس و کار شده بود و فحش داد و وقتی دید ابراهیم کوتاه بیا نیست با حرص رو به من گفت کار خودتو کردی؟ تو هم لنگه اون مادرتی. ببین کی گفتم وقتش که برسه این ده رو آباد میکنی. حالا هم گم شو ساکتو بردار برو تو انباری. ابراهیم با اعتراض گفت انباری ننه اونجا جای موندن نیست که اصلا خودش و وسایلش جا نمیشن. زنمو گوش ابراهیمو گرفت و پیچوند و با خشم گفت بسه ابراهیم بسه. اینقدر طرف این دختره رو نگیر. یالا برو پی درس و مشقت. همینم خدا رو شکر کنه که بهش پناه دادم. ابراهیم که مستعصر رفت و مهمون خونه زنمو اشاره‌ای به من کرد و گفت یالا برو یه دستی به انباری بکش. وسایلشو بذار تو حیاط خودت اونجا بمون. چشمی گفتم و سکمو کشیدم سمت انباری. صدقه سر ولخرجیه مادرم اونقدر لباس داشتم که ساک رو به سختی میتونستم با خودم بکشم. انباری خونه عمو یه اتاقک دور در دو پر از وسیله‌های اضافه بود. از دوچرخه بچگیای ابراهیم گرفته تو کمد موریانه خورده زنمو و ابزار عمو و لحاف تشک‌های غیر قابل استفاده و گاری با چرخ شکسته. از مهمون خونه و مطبخ هم دور بود و در واقع دورترین نقطه خونه بود. روبروش یه حوضچه کوچیک داشت که زنمو لباسا رو اونجا میشست و یه بندرخت بلند از این سر حیاط تا اون سر حیاط که مخصوص انداختن لباسا بود.
وقتی هم کسی لباس رو بند مینداخت دیگه در انباری از دید خارج میشد. ابراهیم که چشم زنمو رو تور دید اومد کمکم و کل وسایل رو با کمک هم بردیم تو حیاط. من وسایل کوچیک‌تر و ابراهیم تیکه‌های بزرگتر. نزدیکای ظهر بود که کارمون تموم شد. کمرم دیگه صاف نمی‌شد و مچ دستم به شدت درد می‌کرد. ابراهیم اصرار داشت خودش انباری رو خالی کنه، اما نمیتونستم بشینم و نگاش کنم. در نهایت اتاقک 4 متری من خالی از هر نوع وسیله‌ای شد. کف و دیواره‌هاش سیمانی بود و یه لامپ زرد رنگ تنها وسیله روشنایی اون بود. ابراهیم دستی به موهای پریشونش کشید و گفت: قصه نخوری، تو چشم هم زدنی اینجا رو واسط رنگ میکنه. خیره شدم بهش. همش 12-13 سالش بود، اما قد بلند و هیکلی، حتی از اسد که 4-5 سال ازش بزرگتر بودم بلندتر. تر چهره‌اش شبیه بابام بود و وقتی لبخند میزد انگار بابام جلو میستاده بود. با غصه گفتم: یعنی من شبا باید اینجا بمونم؟ آخه من از تاریکی و تنهایی میترسم. ابراهیم اخمی کرد و گفت: تو خیلی دختر قوی و محکمی هستی نعیمه. نباید از چیزی بترسی. بعدم واسه چی بترسی؟ من تو همین خونم دیگه. هر وقت از چیزی ترسیدی کافیه منو صدا کنی. حالا بیا بریم غذا بخوری. بعدش یه فکری واسه این اتاقت میکنی. با حرفای ابراهیم یکم دلم آروم گرفت. همراهش رفتم سر سفره. زنم و هر چند چشم دیدنمو نداشت، اما صدق سر ابراهیم و یکم هم ترس ازمو باعث شد زیاد حرفی به هم نزنه. اما به عمد منو نشون کنار خودشو دور از ابراهیم. بعدم ته قابلمه برنج که همش برنج خوش شده بود رو همراه یکم آب خورش گذاشت جلو و خودش رو کشید جلو تا کسی بشقاب منو نبینه. منم زیاد رو غذا حساس نبودم. اونقدر غذای شفته و شور و نپخته مامان رو خورده بودم که اون برنجای خوش با آب خورش واسم مزه بهشت میداد انگار. بعد از نهار ابراهیم از جا بلند شد و گفت: پاشو نعیمه، پاشو بریم خونتون. زنمو با تعجب گفت: چی میگی پسر؟ کدوم خونه؟ ابراهیم همونطور که کفششو میپوشید خونسرد گفت: میریم خونه ی عمو، همون خونه‌ای که با وسیله هاش فروخته. زنمو تو زیر زمینشون کلی وسیله قدیمی داشت. میریم یکم وسیله واسه نعیمه بیاریم. زنمو خواست اعتراضی کنه که عمو بی‌حوصله گفت: بذار برن زن. برن 4 تا وسیله لااقل بیارن واسه اون انباری. وگرنه مگه تو فرش اضافه داری؟ ابراهیم اشاره‌ای به من کرد که بیا بریم. فرز از جا بلند شدم و دنبالش راه افتادم. شوق رفتم به خونه‌ای که توش بزرگ شده بودم و برداشتن وسایل قدیمی باعث شده بود لبخند به لبم بیاد. ابراهیم که در خونه رو زد طولی نکشید تا مرد در رو باز کرد و جوری جلوی در ایستاده بود انگار که نمیخواست کسی رو راه بده داخل. ابراهیم جلو رفت و گفت: سلام آقا، من پسر عموی نعیمم. اینجا قبلا خونه ی عموم بوده. میدونم زن عموم اینجا رو با وسیله به شما فروخته، اما تو زیر زمین این خونه یه سری وسیله هست که برای دختر عمومه. میتونیم بریم برداریم؟ مرد متعجب از اون همه بلبل زبونی ابراهیم نگاهی به حیاط انداخت و بعد در رو باز کرد و گفت: بیا تو. بعدم کلید زیر زمین رو داد دست ابراهیم تا بریم وسایلی که به درد انباری میخوره رو برداریم. ابراهیم در رو باز کرد و اول خودش رفت داخل و بعد از من خواست برم داخل. تو زیر زمین پر بود از وسایلی که خیلی زود دل مامان رو میزد. کلاً مادرم زن تنوع طلبی بود. اگر امسال یه وسیله میگرفت سال بعد به 1000 ضرب و زور عوضش میکرد. خیلیاشو آقا میفروخت، اما باقی رو راهی زیر زمین میکرد. یه فرش برداشتیم و یه دست آفتوشک تقریبا نو و یه کارتون پر از قاب عکسای قدیمی مامان و بابا. عکسای از زمانی که هنوز من به دنیا نیومده بودم. تو تمام عکس‌ها بابا به پهنای صورت میخندید و مامان دست دور گردن و کمر بابا انداخته بود و با شوق به دوربین نگاه میکرد. انگار همه چیز بعد از به دنیا اومدن من خراب شده بود. تو عکسایی که مامان حامله بود دیگه نه بابا به پهنای صورت میخندید و نه مامان با شوق به دوربین نگاه میکرد. با همون سن و سال کم و عقل نارسم انگار فهمیده بودم مشکل مامان و بابا با تولد من شدت گرفته. ابراهیم کمک کرد وسیله ها رو ببریم تو حیاط. خیلی دوست داشتم یه صندلی چوبی هم بردارم، اما تو اتاقم جا نمیشد. تا شب ابراهیم کمک کرد تا اتاقم اتاق بشه. اما وقتی کمکم میکرد اسد مسخرش میکرد و میگفت شدی نوکر این دختره. ولی ابراهیم این حرفا واسش مهم نبود. کارش که تموم شد با محبت گفت: خوبه نعیمه؟ راضی شدی؟ با شوق به اتاقی که زمین تا آسمون عوض شده بود نگاه کردم. روی دیوار یه قاب عکس از مامان و بابا بود و ابراهیم قول داده بود پول تو جیبیاشو جمع کنه و رنگ بخره و اتاقمو واسم رنگ کنه. ابراهیم که رفت و تو اتاق تنها شدم
رفتم سراغ ساکم. بازش که کردم دیدم کلی از وسایل توی ساکم کم شده. از لباسای بیرونی چند تیکه طلای کوچیک داشتم که هیچ کدوم نبود. حتی چند تا عروسک هم داشتم که اونا هم نبودن. اش نشست روی گونم. سریع از جا بلند شدم و دویدم سمت مهمونخونه. زنمو داشت چای میخورد. منو که دید چشماشو گشاد کرد و گفت چیه؟ چی میخوای؟ اتاقت که صدقه سر پسر احمق من حاضر و آماده شده. اینقدرم احمقی نکردی 2 تخت فرش از زیر زمین بیاری واسه ما. پا شدی فقط قد اتاق خودت آوردی. چونم لرزید و با صدای ضعیفی گفتم وسایلم، لباسام، عروسکام. چشم خوندم توی مهمونخونه و کله عروسکم رو دیدم که ته سالن افتاده بود. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. زنمو بی‌حوصله گفت یالا برو کپه مرگ تو بذار. منو بیخود سوال جواب نکن. 4 تا عروسک خرابه و 2 تا لباس پارو پوره. چیه که اومدی منو به خاطرش سوال جواب میکنی؟ یالا گم شو برو اتاقت. با غصه آهی کشیدم و برگشتم تو اتاق. روم نشد بگم طلا هم بینشون بوده. اون شب اولین شبی بود که تو اتاق جدیدم خوابیدم. یادمه بارون ملایمی می اومد و صدای برخورد به سقف اتاق خواب رو از سرم پرونده بود. داشتم به این فکر می‌کردم که از اول هفته برم مدرسه. ابراهیم قول داده بود کمکم کنه تا اون مدتی که مدرسه نبودم جبران بشه و برسم به همکلاسیام. بی‌خبر از اون چه که آینده واسم خواب دیده بود. فردای اون روز وقتی پا شدم، زنم روی واقعی خودش رو بهم نشون داد. شده بودم کلفت بیجیره و مواجب خونش. مدام از دست درد و کمر مینالید و منو مجبور میکرد کل کارای خونه رو بکنم. به حسابش اینجوری میخواست از من زهرچش بگیره تا قید خونه‌شون رو بزنم و با پای خودم از اونجا برم. ولی آخه کجا میرفتم؟ مگه جایی رو جز اونجا داشتم؟ اما هم همه این چیزا رو میدید اما سکوت میکرد. این وسط اما تنها کسی که طرفم بود ابراهیم بود. وگرنه دخترها هم دیگه چشم دیدنمو نداشتن. مخصوصا که توجه برادرشون رو به من میدیدن. واسه همین مدام اذیتم میکردن. اول هفته که شد از شب قبل با ذوق کیفمو حاضر کردم. صبح که شد زودتر از همیشه از خواب بیدار شدم و حاضر و آماده رفتم سمت مهمونخونه تا همراه بچه‌های عمو صبحونه بخورم و راهی مدرسه بشم. اما به محض اینکه وارد شدم، زنمو که داشت بچه‌ها صبحونه میداد، وقتی منو حاضر و آماده با موهای شونه کرده و مرتب دید، لقمه توی دستش رو روی زمین گذاشت و با یه حالت بدی گفت کجا به سلامتی؟ کیفمو کنار پام گذاشتم و گفتم میرم مدرسه زنمو. خیلی وقت نرفتم. از همه درسام عقب افتادم. تو خیلی غلط میکنی میخوای بری مدرسه. تو بری کی کمک حال من تو خونه باشه؟ مگه نمیبینی دست و پاهام درد میکنه؟ چقدر بشورم و بسابم و بذارم جلوت؟ نون مفت عمود بهت مزه کرده؟ حالا میخوای خرج دفتر و کتابم بهش اضافه کنی؟ با غصه گفتم دفتر کتاب دارم. کار رو هم برگشتم. قول میدم همه رو انجام بدم. زنمو پشت کرد بهم و با جدیت گفت این پنبه رو از گوش در بیار نعیمه که بذارم بری مدرسه. یالا برو لباستو عوض کن. میخوام پرده ها رو بشورم. عید امسال وقت نکردم اینا رو بشورم. قدمی به عقب برداشتم و دویدم تو اتاقکم. باورم نمیشد زنمو اجازه نده برم مدرسه. تو اتاق نشستم و گوشامو تیز کردم ببینم ابراهیم کی میره مدرسه. تمام امیدم به اون بود. بلکه اون بتونه کاری واسم بکنه. صدای خداحافظیش که به گوشم رسید سری دویدم تو حیاط. منو که با چشمای اشکبار دید اخمی کرد و گفت چی شده نعیمه؟ چرا گریه میکنی؟ اسد با حرص گفت ول کن این دختره رو. بیا بریم دیر شد. ابراهیم اما بی اهمیت به حرفش نزدیکم شد و گفت چیزی شده؟ کسی حرفی زده؟ چونم لرزید و آهسته گفتم زنمو گفته نمیذاره برم مدرسه. ابراهیم کلافه کیفش رو زمین گذاشت و دوید سمت مهمونخونه. طولی نکشید که صدای دعواش با زنمو بلند شد. اسد با حرص نزدیکم شد و چنگی به بازوم زد و گفت فتنه، چی گیرت میاد ابراهیمو بندازی به جون مادرم؟ تو هم عین اون مادرتی. هر جایی هستی. داشتم با خودم فکر میکردم هر جایی یعنی چی؟ که همون لحظه صدای پرخشم عمو بلند شد که ابراهیمو به فحش بسته بود. میگفت دختر برادر خودمه. من عموشم، اختیارشو دارم. نمیخوام بفرستمش مدرسه. تو هم هیچ غلطی نمیتونی بکنی. با این حرفای عمو ترس کل وجودمو برداشته بود. واسه همین رفتم سمت اتاقم. چند دقیقه بعد صدای بحث و دعوا آروم گرفت. اما دیدم که دخترای عمو پشت سر ابراهیم از خونه بیرون زدن و رفتن. عمو 3 تا دختر داشت. نازی 3 سال از من بزرگتر بود. ناهید 1 سال بزرگتر بود و نسترن 1 سال کوچیکتر.
به قول مامان زنمو یا حامله بود یا تازه زاییده بود. 8 تا بچه رو در عرض 10 سال به دنیا آورده بود و خودش رو خلاص کرده بود. مامان اما مدام تحقیرش میکرد. میگفت این زن جز زاییدن هیچی بلد نیست. ولی من عاشق خونه همیشه شلوغ عموم بودم. دلم میخواست منم 2 تا خواهر و برادر داشته باشم. یه خواهر عین نازی که حسابی هوای نهید و نسترنو داشت. اون روز زنمو آب پاکی رو ریخ رو دستم. کیف و کتابامو برداشت و برد تو اتاق خودش. گفت واسه سال بعد نسترن لازم میشه. تو هم لازم نکرده بری مدرسه. از غصه اشکم بند نمی اومد. فوت بابا رو زود یادم رفته بود. رفتن مامانم زیاد واسم مهم نبود. حتی ترک کردن خونه‌ای که توش بزرگ شده بودم رو هم یه جورایی فراموش کرده بودم. اما مدرسه نرفتن، آخ که این داغ انگار کل قلبم رو گرفته بود. هر وقت دخترها از مدرسه برمیگشتن و شروع می‌کردم به مشق نوشتن، جیگر من میسوخت و صورتم خیس اشک میشد. بچه بودم، اما حال این بود زنم و منو فقط واسه کلفتی میخواد. اگه یه روز به یکی از دستوراتش گوش نمی‌کردم، همونو چماق می‌کرد و چند روز خفتم میداد. لفظ دهنش هم این بود که تو هم لنگه مادرتی. تهش هم عین اون هر جایی آبرو بر میشی. میگفت گرگزاده گرگ میشه، حتی اگر با آدمی بزرگ بشه. منم که نمیفهمیدم معنی حرفاشو، فقط واسه این که از دست قرقراش در امان بمونم هر چی میگفتم چشم و تندی انجامش میدادم. مدرسه رفتم واسه من قدغن بود و حتی دیگه ابراهیم هم مدتی بود با احتیاط رفتار میکرد. صدق سر همون گوشمالی حسابی که سر مدرسه من بهش داده بودن. میگفت مادرم روح مادرش رو قسم خورده اگه من بهت نزدیک بشم یا طرفداری تو کنم تو رو میندازه تو کوچه و دیگه نگهت نمیداره. میگفت مادرم اونقدر بیرحم هست که همچین کاری کنه. واسه همین بود که دیگه در مورد مدرسه رفتنم هیچی نگفت. اما قول داده بود وقتی عمو آروم شد دوباره باهاش حرف بزنه بلکه من بتونم مدرسه‌مو ادامه بدم. اما نه عمو آروم شد و نه ابراهیم تونست اجازه منو بگیره واسه رفتن به مدرسه. دفتر و کتاب و قلم و کاغذ و کیف هر چی که داشتم سهم نسترن و ناهید شد. هر بار لباسم و تن یکیشون میدیدم اشکم در میومد. اما زبونی واسه اعتراض نداشتم. اونقدر تحقیرم میکردن و جلوی همه خفتم میدادن که باورم شده بود اونا دارن به هم لطف میکنن که سقفی در اختیارم گذاشتن و لقمه نونی جلو میذارن. حتی یادم نبود به اموالی که از بابا مونده بود و مامان تاکید کرده بود سهمی ازشون نمیخواد و همش مال منه. عمو میگفت مامانت هرچی بوده و نبوده رو فروخته و گم و گور شده. حتی رفته بود چند تا کلوپ تو تهرون سوال کرده بود بلکه مادرمو پیدا کنه و منو بندازه سرش. البته این ماجرا مال همون اوایل بود. زنمو که فهمید میتونه از من به عنوان یه هلفت بیجیر مواجب استفاده کنه، قیافه خیرخواهی به خودش گرفت و گفت واسه خاطر ثوابشم که شده این دختر رو نگه می‌دارن. هرچند عمو بازم مدتی دنبال همیرا گشت، اما همیرا انگار دود شده بود و رفته بود تو آسمونا. زنمو میگفت الهی خبر مرگش رو بیارن که هم بودنش و هم نبودنش واسه ما دردسر بوده. انگار نه انگار صدق سری من تو اون خونه با 5 تا بچه قد و نیم قد دیگه کاری نداشت جز پختن غذا، جارو کردن حیاط و اتاقا، گردگیری کردن، شستن ظرفا و حتی لباسا. همه با منی بود که انگار زمونه به هم یاد داده بود چطور از بس کارایی که به عمرم انجام نداده بودم بر بیام. انگار یادم رفته بود من همون نعیمی بودم که با صدای داد و بیداد بابا خودم رو خیس می کردم. نعیمی که حالا بدترین توهینا رو میشنید و سکوت می کرد و هیچ چیزی نمی گفت. زمان در گذر بود و من کنج خونه عمو قد می کشیدم و بزرگ می شدم. جایی دور از چشم همه، چون بیرون رفتنم هم توی قانون نانوشته ممنوع شده بود و انگار همه فراموش کرده بودن دختر صالح داره تو اون خونه بزرگ میشه. دختر جمعه که میشد رخت و لباس بخشه میکردن و با خنده و شادی میرفتن گرمابه و به محض خلوت شدن خونه تو همون حوضچه‌ای که مخصوص شستن لباسا بود من تون خودمو گربه شور میکردم و صدق سر همون حمومای گربه شور بود که قید موهای بلندمو زده بودم و موهام رو تا زیر گردنم با قیچی کند زنمو کوتاه میکردم تا شستنش زمان کمتری ازم بگیره و بتونم راحت‌تر گره موهامو باز کنم. زنمو حتی حسرت یه حموم ساده رو هم به دل من گذاشته بود. این کارا رو با من میکرد و بعد روی قبله 5 وعده نماز میخوند. ذکر میگفت و خیرات میداد و سفره مینداخت. به فقرا کمک میکرد اما چشم دیدن یه لقمه اضافه خوردن منو نداشت. توی یک کلام زنمو فقط ظاهرا با خدا بود. وگرنه چی بدتر از ظلم بچه یتیمی که از سر بی کسی بهشون پناه آورده بود.
اون وسط اما ابراهیم گاهی گوشه چشمی به هم مینداخت و برادری میکرد در حقم. سخت گذشت. روزهای بچگی و نوجوانیم به سختی گذشت و 12 ساله شدم. قدم بلند بود و اندام کشیده‌ای داشتم. سال 48 داشت به آخرین روزهای خودش میرسید و من تازه بالغ شده بودم. و زنمو با هزار جور توهین و تحقیر مجبورم میکرد لباسای کهنه خودش رو تن کنم تا یه وقت اندامم که هنوز هیچ چیزی از زنونگی نداشت پسراشو به وسوسه نندازه. بعد از 6 سال زندگی کردن با خانواده عمو به خیلی چیزا عادت کرده بودم. به تحقیر کردن و توهین شنیدن و بی‌دلیل فحش شنیدن و نفرین شدن، به کهنه پوشیدن و تهمونده غذا خوردن و کل کار خونه رو یه تنه انجام دادن. عمو که اصلاً منو نمیدید. انگار دختری به اسم نعیمه رو همون روزی که برادرش مرد به خاک سپرده بود. جوری منو ندید میگرفت که گاهی حس میکردم واقعاً من وجود ندارم. سنمو هم که به چشم یک الفت منو میدید و اسد و دخترها هم آشکارا ازم بیزار بودن. چون زنمو از روز اول تو گوششون خونده بود که من مثل مادرم هر جاییم و آخرش یه گندی بالا میارم و آبروی اونا رو میبرم. این وسط فقط ابراهیم بود که گاهی محبتش شامل حالم میشد. البته که اونم زور زیادی نداشت و دبیرستانی که شد برای درس خوندن راهی تهران شد و همون اندک محبتش هم از من دریغ. زنمو دوست داشت پسراش درس بخونن. حریف اسد نشده بود. کلاس 10 رو به 11 رسونده، قید درس و مدرسه رو زده بود و رفته بود سر کار. اونم چه کار کردنی؟ یه روز تو بنایی به داییش کمک میکرد. روز دوم خسته از سختی کار میرفته کشاورزی رو زمینای همسایه. روز بعدش با کلی قرولون میشست خونه و میگفت آقام باید واسم یه مغازه جور کنه تا جنس از شهر بیارم و بفروشم. زنمو آسی بود از دستش، اما چون اسد پسر بزرگش بود جور دیگه ای دوستش داشت و نمیذاشت کسی از گل نازکتر به شازده پسرش بگه. پسری که تو رفتار و اخلاق لنگی خودش بود. ابراهیم اما فرق داشت. با پول کار کرده همون چند سال خودش که سر زمین مردم کار میکرد رفت تهران و توی دبیرستان شبانه روزی ثبت نام کرد. میگفت میخوام درس بخونم و تحصیلات عالیه داشته باشم. سودای دکتر شدن تو سرش بود و به کم قانع نبود. زنمو هم واسه خاطر پوز دادن تو در همسایه هم که شده بود، عمو جابر رو راضی کرده بود خرج مدرسه ابراهیمو بده تا به سرش سری تو سر در بیاره. ابراهیم اما بعد از مدرسه‌اش توی مغازه شاگردی میکرد تا زیاد دست جلوی آقاش دراز نباشه. پسر با جنمی بود. این جمله‌ای بود که بارها از زبون خاله ها و زندایی‌ها شنیده بودم. همشون جور دیگه اونو دوست داشتن. همونقدر که دوست داشتن ابراهیم دامادشون بشه، به همون شدت هم از اینکه اسد به دختراشون نزدیک شه وحشت داشتن. حق داشتن البته. اسد اصلا آدم درستی نبود. نه کار ثابتی داشت، نه اخلاق درستی داشت. تا خونه بود مدام جیغ دخترا رو در می آورد و سر هر چیزی بهشون پیله میکرد و حتی گاهی بی دلیل کتکشون میزد و تا زنمو خودشو نمینداخت وسط ول نمیکرد. منو اما اصلا انگار نمیدید. البته که من از این شرایط راضی بودم و همه تلاشم رو میکردم که هرگز چشم اسد بهم نخوره. اون روزا اما کم کم احساس میکردم حسی درون وجودم داره شکل میگیره. دختر قشنگی بودم. اونقدر قشنگ که زنمو محدودیت‌ها رو واسم بیشتر کرده بود. موهای خرمایی رنگی که به قرمزی میزد و تا زیر گوشم بود، چهره‌مو بچه‌تر از اونی بود که نشون میداد. چشمای درشت قهوه‌ای رنگم با مژه‌های پرپشتی که داشتم، جلوه قشنگی به صورتم داده بود و درست این مامان یه خال کوچیک بالای لبم داشتم. من خوب میدونستم زنمو چشه. زنمو میترسید توجه ابراهیم نسبت به من کم کم تبدیل به عشق و علاقه بشه. واسه همین وقتی که واسه تعطیلات میومد 1000 بار تشر میزد بهم که حق ندارم زیاد برم تو ساختمون اصلی. اما ابراهیم وقتی میومد مرخصی به دور از چشم زنمو به دیدنم میومد و واسم سوغاتی میآورد. اما تا اون روز جوری رفتار کرده بود که انگار برادرمه و همین رفتارش بود که به من احساس امنیت شدیدی میداد. جوری که وقتی بود انگار کل بار سنگینی که روی شونه‌هام بود از روی شونه‌هام برداشته میشد. یادمه یکی از روزهای سرد زمستون سال 48 بود که یه روز وقتی از خواب بیدار شدم احساس درد شدیدی تو ناحیه کمر و شکم داشتم. به سختی از روی تشکم بلند شدم و نشستم. هنوزم ساکن همون اتاقک 4 متری بودم که یه روز ابراهیم با پول تو جیبیاش واسش رنگ خریده بود و زنمو وقتی فهمیده بود دعوایی را انداخته بود دیدنی. فوش بود که نثار منو مادرم میکرد و میگفت میخوای پسر چشم و گوش بسته منو از راه به در کنی. از نظرش یه دختر بچه 8 ساله میتونست پسرش رو از راه به در کنه و اونقدر گفت تا ابراهیم
عصبانی لگدی به سطل رنگ زد و به قهر از اون خونه رفت بیرون. رنگی که هنوز روی ریگای کف حیاط رد و اثرش مشخص بود و هر بار با دیدنش داغ دلم تازه میشد و تو دلم میگفتم زنمو چطور نتونست اون رنگو به دیوارهای اون انباری تاریکو بدون نور ببینه. از جا بلند شدم و سعی کردم درد بدنم رو نادیده بگیرم. وارد حیاط شدم. جارو رو برداشتم و در حال جارو زدن بودم که احساس کردم زیر دلم بیشتر و بیشتر داره درد میگیره. سرمایه هوا اما تا مغز استخونمو میسوزوند و دلم میخواست هرچه زودتر کارم تموم بشه. واسه همین تون حیاطو جارو زدم و به بهونه جارو کردن نشیمن و اتاقا به گرمای داخل پناه بردم. از درد اما کمرم صاف نمیشد. با خودم گفتم حتما دل و کمرم سرما خورده. وارد نشیمن که شدم نازی با شوق نشسته بود و داشت چند تیکه جهیزیه‌ای که زنمو واسش خریده بود و مرتب میکرد. آخه قرار بود بعد از سال تحویل عروس شه و بره سر خونه زندگیش. شوهرش ادارجاتی بود. تهرون کار میکرد اما هر روز بعد از تموم شدن ساعت کاریش سوار موتور قراضش میشد و برمیگشت بر دل ننش. ناهید میگفت بچه ننست. اما جرئت نداشت اینو جلوی نازی بگه. چون ایرج خدای روی زمین نازی بود. منم یکی دوباره ایرج رو دیده بودم. البته از دور. زنمو میترسید منو به کسی نشون بده که یه وقت خواستگاری چیزی واسم پیدا بشه و مفت و مجانی نوکرشو از دست بده. هر از گاهی وقتی داشت به دختراش تشر میزد شنیده بودم که میگفت نذارید کسی بفهمه دخترمتون با ما زندگی میکنه. میگفت این دخترم دختر همیراست. فتنه‌گر و آسیه. کافیه چشمش یکی از خواستگارای شما رو بگیره. اون وقته که میشه یکی لنگه مادرش و میاد وسط زندگی شما. تازه فهمیده بودم بابا وقتی با مامان آشنا شده بود نامزد داشته. دختر داییش نشون کردش بوده و در شرف عقد بودن که مادرمو میبینه و دل باخته میشه و همه چیزو به هم میزنه. واسه همین هنوز که هنوز بود خانواده دایی بابا با عمو اینو رفت و آمدی نداشتن. چون گویا دخترشون بعد از به هم خوردن اون نامزدی بخت خوبی نصیبش نشده بود و خانواده بابام رو مقصر بخت بد دخترشون میدونستن. کلافه سر تکون دادم تا فکر و خیال از سرم پر بکشه و سرم گرم مرتب کردن نشیمن بود که اسد وارد سالن شد. دستاشو به هم کشید و گفت برو بخاری رو زیادش کن. یخ زدم. دلم میخواست زبون داشتم تا بهش بگم پس من چی که این همه سال تو اون انباری شب تا صبح از سرما یخ میزنم؟ چرا یه بار یکیتون به فکر من نبودید؟ ولی تو اون سالها زنمو اونقدر تو سرم زده بود که دیگه هیچ زبونی واسم نمونده بود. هر بار زبون باز کرده بودم تا از حقم دفاع کنم زنمو زده بود تو سرم که هیس. ساکت. بخوای زبون درازی کنی جا تو کوچه است. با همین فکر و خیالات رفتم سمت بخاری و خم شدم تا کمی نفت توش بریزم که یهو اسد با عصبانیت اسممو صدا زد. هی نعیمه. با تعجب عقب برگشتم. نازیم سرشو بالا گرفت و نگام کرد و گفت چته اسد؟ چرا هوار میکشی؟ اسد با خشم از جا بلند شد و به سمتم اومد. بازومو گرفت و بدون اینکه بدونم گناهم چیه منو کشون بردم در. نمیدونم چی شد که یهو نازی سری از جا بلند شد و واسه اولین بار به حمایت از من جلوی برادرش وایساد. دست منو از تو دست اسد بیرون کشید و گفت برو اسد. این ماجرا ربطی به تو نداره. خودم درستش میکنم. هیچ از حرفاشون سر در نمی آوردم. اسد با خشم و عصبانیت نگاهی به هم انداخت و گفت حالیش کن خودشو جمع کنه. اگر کسی غیر از من میدید چه غلطی میخواست بکنه؟ اصلا نمیفهمیدم علت این بلبشوی اول صبح چیه. نمیفهمیدم تا وقتی نازی منو کشون ته حیاط و با عصبانیت گفت این چه سر و وضعیه؟ تو مغز تو سرت نیست؟ نگاه تو رو خدا لباسشو. خدا مرگم بده. اسد با همین وضعی دادت. اگر ننم بفهمه وسط همین حیاط چالت میکنه. با تعجب گفتم واسه خاطر کثیفی لباس. به خدا من لباسمو تازه شستم. نازی با حرص مشتی به پیشونیش کوبید و گفت وای خدا تو چقدر احمقی. دیوونه. پشت لباس تو میگم. نگاه کن چقدر قرمزه. وحشت زده نگاش کردم. اصلا نمیفهمیدم چرا باید پشت لباسم اینطور قرمز باشه. نازی هم انگار حوصله توضیح دادن نداشت. ازم خواست برم تو اتاقم و لباسامو عوض کنم و از کهنه چیزی استفاده کنم. اما من اصلا منظورشو نمیفهمیدم. نمیدونستم باید چی کار کنم. کلافه مختصری واسم توضیح داد و تازه من واسه اولین بار اونجا بود که فهمیدم جریان از چه قراره و از فکر اینکه اسد فهمیده بود من بالغ شدم دلم می‌خواست زمین دهن باز کنه و برم توش. نازی ازم خواست استراحت کنم. گفت مادرم میگم حالت خوب نیست و خودم تو کارای خونه بهش کمک میکنم.
منم خوشحال و حیرت زده از این موقعیت لباسامو عوض کردم و گوشه‌ای گذاشتم تا بعد برم بشورمشون و تو رخت خوابم دراز کشیدم و پتو رو کامل دور خودم پیچیدم تا بلکه کمی گرم بشم و کمر دردم آروم بگیره. اما هنوز دقایقی نگذشته بود که در اتاق به ضرب باز شد. سراسیمه بلند شدم و نشستم. زنمو دست به کمر با طلبکاری نگام میکرد. منو که تو اون حالت دید با خشم گفت: یالا تن لشتو جمع کن، بیا میخوام خونه تکونی رو شروع کنم. ابراهیم داره برمیگرده. اسم ابراهیم انگار شد نور و تابید به قلبم. اون روزا ابراهیم سال آخر دبیرستان بود و داشت خودشو واسه رفتن به دانشگاه آماده میکرد. زنمو میگفت ابراهیم میخواد بیاد و تا روز آزمونش همونجا ده بمونه و درس بخونه و به همه التیماتوم داده بود که کسی حق نداره مزاحم درس خوندنش بشه. با وجود دردی که داشتم از جا بلند شدم و همراهش راهی نشیمن شدم. زنمو دستور میداد و من چشم میگفتم و اجرا میکردم. روی چهارپایه ایستاده بودم و در تلاش بودم تا پرده هایی که قبل از اومدن من زنمو سالی یه بارم اونا رو نمیشست و همیشه پر از دوده بودن رو واسه بار هزارم در بیارم و بشورم. که زنمو گفت: میرم یه سر به غذا بزنم. همه رو در بیار تا هوا تاریک نشده باید شسته بشن. داشتم پرده ها رو در می آوردم که در سالن باز شد. نیم نگاهی به سمت در انداختم. اسد بود. تو حالت عادی بدون دیدن من به سمت اتاقی که درش ته مهمون خونه باز می شد می رفت. اما اون روز انگار همه چیز عوض شده بود. اسد بعد از ورودش نگاهی به اطراف انداخت و انگار خیالش راحت شده باشه که کسی تو نشیمن نیست به هم نزدیک شد. نمیدونم چرا یهو هول زده سرعتمو بیشتر کردم تا زودتر برم تو حیاط. بی دلیل از اسد وحشت داشتم. اونقدر که از زبون خواهرها شنیده بودم بیرحم و بددله. نزدیکم ایستاد و نگاهی به سر تا پام انداخت که لرز به جونم انداخت و با یه حالت مشمئز کننده‌ای گفت: تو کی اینقدر بزرگ شدی دخترمو؟ در حالی که ترس عجیبی به جونم افتاده بود به این فکر کردم که اسد به عمرش منو دخترمو صدا نزده بود. اگر یه وقت کارم داشت هوی صدا میکرد. گاهی هم که عصبانی تر بود چیزای بدتری میگفت که اصلا روی گفتنشون رو ندارم. آب دهنم رو به سختی قورت دادم و گفتم: باید برم، خیلی کار دارم. و خم شدم پرده ها رو بردارم که حس کردم دستش یهو: مهربونای من، امشبم دوباره تولد داری. تولد آقا ابوالفضل عزیزه، شازده پسره که از مهربونای خوشقلبم که سالهاست عضوی از خانواده قشنگمون هستن و امشب ما رو توی این شادی قشنگ شریک کردن. ابوالفضل جان، از طرف خودم و همه اعضای مهربون خانواده دوست داشتنیمون تولدت رو از صمیم قلب تبریک میگم. امیدوارم سال جدید زندگیت سرشار از سلامتی و آرامش و موفقیت باشه. آرزو میکنم همیشه با امید و قدرت مسیر آرزوهات رو ادامه بدی. خداوند همیشه پشت و پناهت باشه و هر روز یه قدم به رویاهایی که واسه خودت ساختی نزدیکتر بشی. امیدوارم زندگی همیشه روی خوشش رو بهت نشون بده و سهمت از این دنیا سلامتی، آرامش، عشق و خوشبختی باشه. از خداوند مهربون میخوام که شما و مامان خوشقلب و مهربونت که به معنای واقعی کلمه نمونه یه مادر فداکار و بی‌نظیره همیشه در پناه خودش واسه هم حفظ کنه. وسایل پرمهر خواهر قشنگم رو تا همیشه بالا سرت نگه داره.